سلام به همه کاربران عزیز وبسایت آیتی پرو، به ویژه دوستان عزیزی که دوره نتورک پلاس رو با من جلو اومدم و امروز رسیدیم به قسمت 71. خب همونطوری که گفته بودیم توی قسمت 71 ما کارگاه، حالا اسمش نمیشه گذاشت، ولی برای اینکه دیدتون باز بشه نسبت به نرم افزارهای مانیتورینگ مطرح دنیا میخوایم چند تاشون رو بهتون معرفی کنیم. ببینید، هدف از این ویدیو این نیستش که شما بتونید با یک نرم افزار مانیتورینگ مطرح کار بکنید، پیاده سازیش بکنید. هدف اینه که متوجه بشید چه چیزهایی رو میشه مانیتور کرد، چه شکل مانیتورینگی در واقع، چه ظاهرها یا چه در واقع ابزارهای مختلفی برای مانیتورینگ وجود داره و اینکه سلیقه خودتون است که کدوم انتخاب کنید. من به شخص خودم یکی یا دو تا از نرم افزارها رو همیشه استفاده میکنم، ولی دوستان دیگه ممکنه نظرات متفاوتی داشته باشن. خب امروز توی این ویدیو میخوایم برترین نرم افزارهای مانیتورینگ شبکه در دنیا رو به شما معرفی کنیم. نیاز به راه اندازیش نیست، ما از طریق وبسایتشون میریم. اکثر این نرم افزارها یک در واقع دمو یا قسمت تست دارن که میتونید برید و ظاهرشون رو ببینید و خودتون انتخاب بکنید. خب با ما باشید، وارد نرم افزارها بشیم، معرفی کنیم که چه قابلیت‌هایی رو با ما ارائه میدن و در نهایت انتخاب با شماست. یه نکته رو هم همینجا بهتون بگم که اینقدر بعضا یک نرم افزار مانیتورینگ میتونه خودش یک تخصص باشه که ما یک تخصصی رو به نام ناک انجینیر، خب نتورک اپریشن سنتر انجینیر، یعنی مهندسی که کارش طراحی و پیاده‌سازی شبکه‌های مانیتورینگ شبکه است. شبکه‌های مانیتورینگ شبکه، جالب بود نکته. خب بریم داخل در واقع وبسایت های مختلفی که نرم افزارهای مختلف معرفی کردم و بر حسب، نمیگم ترتیب، بر حسب علاقه‌ای که خودم به نرم افزارهای مختلف دارم براتون دسته‌بندی کردم، این نرم افزارها رو معرفی میکنم. خب ما اومدیم، یک وبسایتی هستش، بد نیست، وبسایت PCN Network Downloads هستش. 10 تا از بهترین نرم افزارها و ابزارهای مانیتورینگ سال 2017 رو معرفی کرده. خب بچه‌ها، اگر دسته‌بندی رو بر اساس در واقع این بخوایم نظر بگیم، مثلا یکی از نرم افزارهای خیلی خیلی پرکاربرد نرم افزار SolarWinds نتورک پرفورمنس مانیتور است. نتورک پرفورمنس مانیتور، یه چهره ظاهری از این نرم افزار میبینید که چه شکلیه. یه سری آلرت داره، هشدار داره، تجهیزاتتون رو نشون میده، نرم افزاراتون رو مانیتور میکنه. فقط یه نکته همینجا در نظر داشته باشید بچه‌ها، ما توی ویدیوی قبلی راجع به این گفتیم که شما چه فاکتورهای مانیتورینگی دارید، مثلا ابزاری مثل SNMP، پروتکلی مثل SNMP یا مثلا راجع به نتفلو صحبت کردیم. ما خیلی بیشتر از اینها میتونیم مانیتور بکنیم. بعضی از نرم افزار مانیتورینگ هستن که حالت ایجنت دارن، یعنی یک نرم افزار کوچک روی سروراتون نصب میکنه و خیلی چیزای دیگه رو میتونه مانیتور بکنه، مثلا پایگاه داده‌هاتون رو مانیتور بکنه و خیلی چیزای دیگه. پس تو ذهنتون باشه. یکی SolarWinds هستش بچه. این وبسایت SolarWinds خب در واقع برای ایرانی ها فیلتر هست و شما قابلیت دسترسی به این ندارید. طبیعتا باید از مکانیزم های دور زدن تحریم استفاده کنید و بهش دسترسی پیدا بکنید. نرم افزار دومی که خیلی خیلی در واقع مورد استفاده قرار میگیره نرم افزار PRTG هستش که خیلی از سازمان‌های ما ازش استفاده میکنن و راحت هستن. من دونه دونه بعضی از این وبسایت هایی که هستش رو نشونتون میدم. اگر میخواید باهاش یه مقدار آشنایی پیدا بکنید، اکثر این نرم افزارها یک قسمت دمو دارن که من ترجیح میدم دموی نرم افزار OP منیجری که مورد علاقه خودم هست رو بهتون معرفی بکنم. نرم افزار بعدی در واقع OP منیجر، عشق من این پسره. خب OP منیجر از اون چیزایی که من وقتی وارد یه سازمان میشم دقیقاً تو اون هفته اول یک OP منیجر خوب راه میندازم و خیال خودم راحت میکنم که ظاهرش رو مشاهده میکنید و قابلیتاش الان میریم داخل نرم افزار میبینید. نرم افزار واتساپ گولد رو داریم، جزء نرم افزارهای در واقع مطرح هستش. نرم افزار ناگیوس هستش، در واقع اون هم جزء نرم افزارهای مطرح مانیتورینگ هستش. زابیکس هست. زابیکس فکر کنم از اون دو چیزایی باشه که طبقه بندی اوپن سورس داره. بچه اوپن سورس وقتی میگیم یعنی نرم افزار متنش بازه، سورس کد هاش بازه، شما میتونید دستکاری بکنید و چیزای جدید بهش اضافه کنید. زابیکس و ککتی جزء مواردی هستن که فکر میکنم توی سیستم عامل لینوکس معمولا استفاده میشن، اما خب SolarWinds و در واقع اوپی منیجر روی ویندوز نصب میشن. خب اینکیگنا تا حالا ندیدم، این رو اصلا استفاده نکردم ازش، ولی خب جزء
دستبندیامون هستش. دیتا داگ رو داریم. دیتا داگ درست خوندم؟ بله دیتا داگ. و چهره این نرم افزار کانکت وایس، لاجیک مانیتور، ولی من ککتی رو ندیدم اینجا. خب ولی ککتی هم قطعا جزء این موارد هست. اوکی، ما میایم اینجا، مثلا اینجا که میبینید یک پنل یا یک دمو از نرم افزار سولاروینز هستش. خب بچه من امکاناتش رو فقط بهتون نشون میدم. سولاروینز نتورک پرفورمنس مانیتور چه چیزهایی رو میتونه برای ما در واقع مانیتور بکنه. مثلا گفته مالتی وندور نتورک مانیتورینگ، یعنی از تجهیزات مختلف میتونه پشتیبانی بکنه و اونها رو جزء پکیج خودش بیاره. مثلا اینجا میبینید اینجا مثلا سویچ ها و روترهای تریکام، مثلا سیسکو، اکستریم، F5، جونیپر، لینکسیس، لینوکس، ویندوز، SQL و خیلی چیزای دیگه میتونید داخل این قرار بده. بچا نرم افزارهای مانیتورینگ خیلی میتونن هوشمند باشن. مثلا بیاد خودش تریس آرتی رو انجام بده و به صورت گرافیکی به شما نمودار شبکت رو بکشه. خب یکی از قابلیتایی که مثلا پیشرفته‌ای که نتورک پرفورمنس مانیتورینگ یا سولاروینز داره، مثلا این ابزارهایی که ما دستگاه‌هایی که ما وارد کردیم توی نرم افزار خودش اومده مسیر بین دستگاه ها رو لینک های ارتباطیش رو شناسایی کرده. من خیلی اوقات پیش اومده از طریق همین مثلا متوجه شدم که بابا یکی از پورت های من اشتباه به صورت فیزیکی وصل شده جای دیگه. خب بچه به این میگن داشبورد، پرفورمنس آن داشبورد. داشبورد در واقع منظور همون جلو یا اون جلوه چی میگن بهش، منظره اولیه‌ای هست که شما از یک نرم افزار مانیتورینگ میبینید و کلیات موضوع رو به شما نشون میده. آلرت های هوشمند هستش. آلرت های هوشمند یعنی چی بچه؟ یعنی میایید رول براشون مینویسید، قانون براشون مینویسید. خب میگید اگر سی پی یوزج یا مصرف سی پی یو یک سروری شد 95% به من آلرت بده. چرا؟ چون این نرمال 90% استفاده روزانشه. بعد از اینکه مثلا بهم میگن آلرت دیگه اگه شد 95% برای شما پیغام میاد که آقا این اتفاق افتاده. خب سیسکو ASA میتونه رول های فایروالی مثل سیسکو ASA رو برای شما تجزیه و تحلیل بکنه. اگر خطایی یا حمله باشه به شما گزارش بده. خب یه نوع محصول دیگه هست به نام F5، اون رو میتونه برای شما مانیتور کنه. معمولا F5 تجهیزاتی هستن که توی در واقع شبکه‌های بانکی مورد استفاده قرار میگیرن. تجهیزات وایرلس رو میتونه مانیتور بکنه و خیلی باحال میتونه برای شما هیت مپ بکشه. ببینید یعنی واقعا یه نرم افزار مانیتورینگ ازش چی میخواید دیگه. همه این نرم افزارها یه نسخه ترایل هم دارن، میتونید استفاده بکنید و ازش در واقع لذت ببرید. خب نتورک پرفورمنس بیسلاینز. بچه بیسلاین هر جا شنید بیسلاین یعنی یک در واقع تمپلیت، قالب اولیه‌ای از ترافیک وضعیت شبکه‌تون. بیسلاین یعنی اینکه آقا ترافیک نرمال شبکه شما مثلا 2 مگابیت پر سکند بوده، خب این میشه بیسلاینتون. امروز 10 مگابیت پر سکند شده، پس یه اتفاق بد داره تو شبکه‌تون میفته. این رو میگم بیسلاین مانیتورینگ. و خب میتونه با ابزارهای دیگه ای از سولاروینز در واقع اینتگریت یا یک پارچه بشه. میتونه های اویلیبیلیتی یا حتی لود بالانسینگتون رو تست بکنه. جالبه. سرور اول سرور دوم اگر فیل شد چیکار بکنه، خیلی جالبه. و خیلی از موارد دیگه مثل آپشن انترپرایز اپریشن کنسول. خب البته این چیزا رو ننوشته. مثلا یه قابلیتی داره برای اپلیکیشن مانیتورینگ، یعنی اینکه من بیام مثلا اکتیو دایرکتوری، مثلا SQL سرور، مثلا وب سرور، مثلا VPN سرور، مثلا ترمینال سرور، مثلا محیط‌های مجازی سازی، همه اینها رو میتونه بره تجزیه و تحلیل کنه و تو پنل بهتون نشون بده. خب این از نرم افزار چی بودش؟ نرم افزار مورد علاقه من نیستش البته، سولاروینز. من سولاروینز رو میبندم. نرم افزار مورد علاقه من بچه‌ها این هستش. نرم افزار مورد علاقه من و توصیه من همیشه اوپی منیجر هستش که این هم باز آموزشش در وبسایتمون توسط مهندس چوهانی داره تکمیل میشه. هنوز تکمیل نشده کامل، ولی آموزش سولاروینز رو دوره کاملش هستش. خب ببینید که پنل زیبایی داره. میتونه کلیات شبکه، وضعیت شبکه، سرورها، محیط‌های مجازی سازی، نت فلو، ترافیک شبکه‌ای که تجزیه و تحلیل می‌کرد و حملات رو تشخیص میداد. نتورک کانفیگوریشن منیجر یکی از قابلیت‌های خیلی خوب نرم افزار مانیتورینگ. اگر من نمیدونم یه نفر اومده یه خط تنظیمات توی روتر من اضافه کرده، کی بوده، چه زمانی بوده و چه تغییری بوده، نتورک کانفیگوریشن مانیتور یا منیجر میتونه این گزارش‌ها رو به شما بده. مانیتورینگ تخصصی فایروال، نحوه تخصیص آدرس‌های آی پی یا آی پم. ببینید ریل تایم مانیتورینگ یعنی بلادرنگ، همون لحظه میتونه به شما پیغام بده. هم قابلیت مانیتورینگ سرورهای فیزیکی رو داره، هم مانیتورینگ سرورهای مجازی. ترشولد بیس مانیتورینگ بس همون رول هاست که به شما گفتم. ترشولد یعنی آستانه، تا یه حدی مثلا بره برای شما
در واقع آلرت بیاد و گزارش های زیبا و ساده بودن نصبش هم یکی از مزایای جالب در واقع بحث اوپی منیجر هست. میبینید پنل های خیلی جالبی داره، تجزیه و تحلیل پهنه باند رو داره، تنظیمات شبکه‌تون اگر تغییر بکنه، لاگ های فایروالتون و پورت ها، مدیریت پورت های سویچ. ببین مثلا یه پورت سویچه، خب من اگه روش کلیک بکنم اگه بیاره، خب آوردی، خب اینجا فکر کنم کامل کشیده باشه، میتونه بگه دقیقاً چه پورتایی الان وصل هست چه پورتایی وصل نیست و خیلی از موارد دیگه. اوکی، آیپم من فکر می‌کنم باز کردم. اینجا یه قسمت دمو هستش که با هم وارد میشیم و ببینیم چه جوریه. خب نسخه دموشو میتونید از این آدرس ببینید. توی نسخه دمو یه سری اطلاعات پیش‌فرض، اطلاعات از قبل تعریف شده گذاشتن که شما ظاهر نرم افزار رو ببینید اصلا خوشت میاد یا نمیاد. حالا تا این باز بشه من نرم افزارهای دیگه رو معرفی کنم بهتون تا باز بشه. نرم افزار دیگه واتساپ گولد هستش، جزو نرم افزارهای بسیار خوب هستش برای مانیتورینگ. باز هم فکر می‌کنم این وبسایت برای ما تحریم باشه. نرم افزار ناگیوس هست، همونجوری که می‌بینید اینجا داشبوردهای مختلفش رو می‌بینید، شکل‌های مختلف می‌بینید و مثلا موارد دیگه که داخلش هستش. ببینید گزارش‌های مختلف. یه قابلیت خیلی خوبی که داخل نرم افزار مانیتورینگ هست اتو دیسکاوری هست. اتو دیسکاوری یعنی که خودشون میتونن برن اسکن کنن کل شبکه‌تون رو و با یوزرنیم پسوردی که بهشون میدی، اصلا یوزرنیم پسورد ندی، تجهیزاتی که تو شبکه وجود دارن و آی پی دارن شناسایی بکنه. خیلی جالب. سرورهای لینوکسی، سرورهای ویندوزی، اف تی پی سرور و چیزهای دیگه. پس نرم افزار دیگه نرم افزار مانیتورینگ ناگیوس هستش. نرم افزار دیگه زابیکس هست که آموزشش توی سایت توسط مهندس اسماعیلی عزیز به صورت کامل قرار گرفته و خیلی نرم افزار بسیار کاربردی هستش و بعضا خیلی از نرم افزارهایی که به عنوان نرم افزار مانیتورینگ بومی ارائه میشن فارسی سازی شده همین زابیکس هستن. نرم افزار دیگه که در واقع ایکیگنا، دمو میتونید یه دموش رو ببینید. این هم یه نرم افزار دیگه است، من خودم تا حالا تست نکردم ولی میگن جزو بهترینا هستش. بذار یوزرنیم دمو، پسورد دمو، خب وارد شو، سیوش بکن و میام اینجا. نرم افزار بعدی نمیدونم چی هستش، نرم افزار کانکت وایز هستش. خودتون هر کدوم که دوست داشتید. من 2 تا توصیه بیشتر ندارم، 3 تا توصیه البته. اولیش اوپی منیجر، دومی سولارین و سومی هم زابیکس هست. نرم افزار پسلر پی آر تی جی رو داریم، خیلی محبوب است، نرم افزار بسیار محبوبی است. میتونید پنلاشو ببینید که اینجا به چه شکلی است، کجاها رو و چه چیزهایی رو پشتیبانی میکنه. و ما یه سری فیلم‌های آموزشی هم داریم که مثلا دوره آموزشی کامل سولارینز میبینید که مثلا 6 ساعت نزدیک 7 ساعت دوره است، یا مثلا دوره آموزشی نرم افزار زابیکس چند ساعته، 11 ساعت و 27 دقیقه و دوره آموزشی اوپی منیجر که هنوز تموم نشده و مورد علاقه من هستش فعلا 4 ساعت و 35 دقیقه است. خب ببینیم چی شد بچه‌ها. این دموی اوپی منیجر باز نمیشه، نمیدونم چرا. خب دموش ببینیم باز میشه، منتظرم دموش باز بشه. ولی مثلا این دموی نرم افزار ایکینگا داشبوردش رو میتونید ببینید. خب به نظر من زیاد جالب نیست اصلا. مثلا توی یه جا الان اتفاقات یا مشکلاتی که وجود داره میتونید کلیک کنید و ببینید. تمام نرم افزار مانیتورینگ دارن بهتون اینجوری میگن، الرت دارن، سرویس ها مشکل دارن، میگه دقیقاً کدوم سرور مشکل مثلا ظرفیت دیسک داره، این اتفاق باید رسیدگی بکنید و بعد این در واقع همون تست سلامتی هستش که ما از سیستم ها توسط نرم افزار مانیتورینگ دریافت میکنیم. خب به نظر من اصلا قشنگ نیستش. خب یعنی جالب نیست. اولین بار خودم وارد میشم توی این نرم افزار. نه گرافیک خوبی داره نه چیزی، فقط شاید اگر رایگان باشه قابلیت استفاده داشته باشه ببندیمش. اوپی منیجر به نظر من خیلی متفاوت تر هستش و باز میکنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب ما بالاخره اوپی منیجر رو باز شد. یوزر ادمین پسورد ادمین اگر اشتباه نکنم و لاگین رو میزنیم، سیوش میکنم و خب نمیخوام سیوش کنم اصلا غلط کردم. خب وارد میشیم تا ببینیم صفحه اولش چجوریه. خب بچه همونطوری که میبینید این داشبوردش هست. چقدر بحث گرافیک یک نرم افزار مهم هست در انتخابش. مثلا ببینید اینجا داره میگه 75 تا دستگاه اینجا هست، 429 تا آلارم داره، شما باید به آلارم ها رسیدگی بکنید. بعضی از اینا البته فالس آلارم هست، یعنی که اونقدر اهمیت نداره، شما باید بر حسب اون رول هایی یا قوانینی که تعریف میکنید مشخص باشه. 18 تا دستگاه در واقع تحت شبکه هستش، 30 تا سرور هست که 192 تا آلارم یا هشدار دارن، 11 تا نرم افزار یا سخت افزار مجازی سازی داریم که بگیم نرم افزار بهتره. مثلا
VMware 6 یا زن یا لینوکسی هستن یا هایپر وی ویندوز هستش. ترافیک نتفلو رو فعلا ترافیکی نداره ازش. کانفیگوریشن 22 تا دستگاه رو گذاشته که 410 تا تغییر روشون بوده. من میتونم ببینم 5 تا فایروال اضافه شده که فعلا آدرس های چیزی رو بلاک نکردن و خیلی جاهای دیگه. میتونید کلیات پنل رو ببینید خیلی راحت. مثلا من میتونم بیام پایین ببینم که چه اتفاقات داره داخل شبکه‌ام میفته. مثلا میتونم ببینم که اوریج یا میانگین استفاده از چه چیزیه، حافظه مموریم یا همون رمم توی سرورهای مختلفم چقدره. مثلا توی سرور OPM ESXi1 فلان 49% رم به صورت نرمال طی مثلا بازه زمانی که برای نرم افزار مانیتورینگ تعریف کردیم استفاده شده. یا اینجا بحث CPU یکی 6% یکی 3%. خب مثلا من میتونم بیام توی تجهیزات به صورت شبکه ببینم، کلیک بکنید براتون لود میکنه. قطعا یه مقدار فقط ممکنه کند باشه به خاطر اینترنت من هست قطعا. تا ببینیم چیکار میکنه. خب بیام توی سرورها، میبینید سرورهای مختلف رو لیست کرده و اینجا میاره. میتونیم ببینیم ما رسیدگی به هشدارا وظیفه ما. ببین 85% اینجا OPM ویندوز سرور مثلا 2008 R2 احتمالاً این مثلا CPU یوزیجش بالا هستش. یا مثلا محیط های مجازی سازی رو میتونیم ببینیم. خیلی جالبه. دونه دونه ماشین‌های مجازی رو بر اساس CPU بر اساس استفاده از رم در واقع سورت کرده. گفتم اینا نمونه داده هستند. خب مثلا میگه این ماشین‌های مجازی بیشترین اندازه استفاده از CPU و مثلا رم رو دارن. این یکی OPMW فلان بیشترین میزان CPU یوزج رو داره، این یکی بیشترین میزان رم رو داره. مثلا میگم توی اینونتوری بچا خیلی نرم افزار مانیتورینگ میتونن به جمع آوری اطلاعات شبکه کمک کنن. مثلا شما سخت افزاراتون چه چیزایی هستش، رم، سی پی یو، اینا همه رو میتونه براتون گزارش براتون تهیه بکنه. ببینید چقدر جالبه. هر 75 دستگاه رو آورده، تعداد سرورها، دسکتاپ‌ها، سویچ‌ها، روترها و چیزهای دیگه. تمام اتصالات شبکه‌اش رو میتونه به شما بگه که قطع و وصلی‌هاش چی هستش و موارد دیگه. و جالب اینجاست که بدونید که کاربرهای خاص میتونیم تعریف کنیم. ما میتونیم کاربری تعریف بکنیم که فقط بتونه ببینه یا مانیتورینگ داشته باشه، کاربری بتونه که مدیریت بکنه و مدیر کل. عین یک سیستم عاملی که میتونید براش چیزهای مختلف رو تعریف بکنید و خیلی جالبه. مثلا آلارم یا هشدارها رو میتونید ببینید که الان وضعیت شبکه‌تون چه هشدارایی داره و باید رسیدگی بکنید. این نیستش که بچه مانیتورینگ نیست که نگاه بکنید. وقتی داره یه جای هشدار زیاد صادر میشه باید برید رسیدگی بکنید. مثلا من هیچ وقت یادم نمیاد یه سرور بکاپ داشتیم، همیشه هشدارش این بود که کمبود ظرفیت دارم. خب این کمبود ظرفیت رو تا برطرف نکنید این هشدار هست و وقتی دچار مشکل بشه قطعا شما مسئول هستید، چون نرم افزار مانیتورینگ داره به شما گزارش میده. هشدارا هم طبقه بندی دارن. کریتیکال، حساس، خطرناک، اتفاق بدی قرار هست بیفته. ترابل یعنی مشکله ولی امکان داره مشکل الزاما اتفاقی نیفته. سرویس خوابیده. خب یا باید به این 9 مورد توجه بکنید. احتمالش هستش که هر کدوم از این لایه‌های پایین‌تر تبدیل به حالت اخطار بشه. من میتونم بگم کریتیکال ها رو به من نشون میده. مثلا یه نمونه کریتیکال خب تا لود بشه مثلا چه چیزی از نظر اینها کریتیکال یا خطرناک هست. مثلا سرویس 5 بار تلاش کرده که سرویس فلان رو ببینه، الان فاینه. اینا گزارش البته، الزاما الان توی چیزا نیستش. یا مثلا اسکریپت هایی که اجرا نشده و اینها. بچه ما میتونیم نقشه ساختمونمون، نقشه شهرمون، نقشه سازمانمون رو چه از طریق گوگل چه از طریق نقشه‌ای که خودمون طراحی میکنیم بعد آخر اینجا قرار میدیم بیاریم و قرار بدیم. خیلی باحاله. یعنی شما تجهیزاتتون، سویچ روترتون که تو کل کشور هست میتونید روی نقشه قرار بدید. اکثر نرم افزارهای مانیتورینگ الان این کارو قبول میکنن، اما اوپن منیجر ضمن اینکه از گوگل مپ میتونه استفاده کنه برای قرار دادن درگ اند دراپ در واقع مثلا روتر و سویچاتون. خب بک رو بزنم، مپس رو بیارم. ضمن اینکه میتونه از گوگل مپس استفاده کنه، شما نقشه خاص خود توی نقشه‌های سه بعدی هم میتونید قرار بدید. خیلی جالب. مثلا فکر کنید داخل یک محیط سه بعدی از دیتا سنترتون درست میکنید، میگه کدوم هارد دیسک شما تو کدوم رک
دچار مشکل هست. خب ورک فلو داره بچه. ورک فلو یعنی گردش کاری. میتونید افرادی که مسئول رسیدگی به سرویس های مختلفتون هستن رو تعریف کنید. مثلا اگر هشداری در خصوص قطع ارتباط SQL سرورتون اومد، یک ایمیل برای مثلا آقای احمدی که مسئول دیتابیس شما هست ارسال بشه. اوکی، اینو بهش میگن ورک فلو گردش کار. میتونید چت بکنید داخلش، خیلی جالبه. اما یه قسمتی که خیلی ابتدای کار وقتی واردش میشی میرید تو این settings. خب وقتی که وارد میشی خودش میتونه جستجو بکنه. settings رو میتونم وارد بکنم. دیسکاوری داره، یعنی میتونید جستجو کنید ببینید چقدر اینجا قابلیت ها داره. واقعا چیزی نیست که بخوام توی یه دونه ویدیو خلاصش بکنم. من دیسکاوری رو فقط به شما بگم. مثلا من میتونم اینجا بگم آدرس IP 190.168 مثلا یک رو تا 190.168.254 برای من اسکن کن. خب فیلتر رو نکست رو میزنم. بعد ببینید میگه با کدوم کریدنشالز یا احراز هویت ها بره. بچا ما برای ویندوز ضمن اینکه ما SNMP رو داریم، خب پروتکل SNMP، بعد چیز دیگه که به شما گفتیم بحث پروتکل های در واقع یوزر نیم پسورد خود ویندوز ها هستش. یه سرویس داره به نام WMI یا ویندوز منیجمنت اینسترومنتیشن. یه سرویس داخل سیستم عامل های ویندوزی است که گزارش از ویندوز میگیره و میفرسته. اینجا میتونید یوزر نیم پسورد ویندوز، لینوکس، محیط های مجازیتون، هر چیزی رو، سیتریکس، هر چیزی رو وارد بکنید. خودش میره اسکن میکنه، یوزر نیم پسورد رو که داشته باشه تست میکنه، لاگین میکنه و اطلاعات رو میاره. مثلا من میتونم بگم از کل این یوزر نیم پسورد استفاده بکن. خب حتی شبکه ورک گروپ هم جدا میتونید استفاده بکنید. بعد میگه خب کدوم پایگاه داده میخوای ببریش، قوانینش هست، نکس، و در نهایت میره برای چی؟ دیسکاوری. شروع میکنه جستجو کردن تو شبکه شما و نتیجه را میتونه برای کسی ایمیل بکنه. میتونم بگم شب برای شما جستجو بکنه یا همین الان اسکیجول یا برنامه‌ریزی بکنه و جستجو میکنه. خیلی جالب هست. یعنی قرار نیست دونه دونه الزاما شما چیزی رو وارد بکنید. اگر دیدید چیزی وارد نشد میتونید از طریق دیسکاوری استفاده کنید. من پیشنهادم اینه که همیشه ابتدای کار دیسکاوری انجام بدید. ولی خب اولا اینکه نسخه دمو هست نمیتونید دیسکاوری انجام بدید. یکی از چیزایی که خیلی خوبه توی دیسکاوری، اگر دستگاهی رو بشناسه میاد براش یک پروفایل درست میکنه. یعنی دقیقاً به شما میگه که آقا ویندوز سرور 2012 نسخه R2 هست، اینم سرویسایی که روش هست. خب اگر شناسایی نکنه شما میتونید بیاید مثلا بیاید توی داشبوردش اون دستگاهی که به شکل آننون یا ناشناس هست رو انتخاب کنید و بگید فلان دستگاه هست. از این به بعد خودش یک سری پارامتر نظارت بر روی اون دستگاه رو توی این نرم افزار مانیتورینگ براش اضافه میکنه. بگذاریم همین که یه دید کلی نسبت به این محیط‌های مانیتورینگ داشته باشید کفایت میکنه. برای من فقط خواستم دید پیدا بکنید که وقتی میگیم نرم افزار مانیتورینگ یعنی چی. امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.